بیش از 130 مؤسسه صلیبی فقط در هرات افغانستان مشغول به چه؟ مشغول به غارت کردن است. در هرات فقط 130 مؤسسه صلیبی با پشتوانه اقتصادی قوی. هنر این نیست که خیر را از جاهای دیگر جمع کنیم، هنر این که حس خیرخواهی رو در خیرین منطقه انسان بیدار بکنه. پیامبر صلی الله علیه وسلم 13 سال فکر کردن به عرب آموخت، فکر کردن یادشون داد، فکرشون رو بیدار کرده. بعد از 13 سال خودشون راهشون انتخاب کردن، بشریت رو مدیریت کردن. من در فاطمه عرایزم فقط این حدیث رو میخونم که دید و نگاه و دیدگاه پیامبر صلی الله علیه وسلم که از جانب خدا منعکس میکند به انسانها چه دیدگاه مبارکی است، چه دیدگاه ارزشمندی است، چه دیدگاه بزرگی است. چرا ما خودمون رو دست کم میگیریم؟ پیامبر میفرمایند صلی الله علیه وسلم خلال 2 دقیقه الناس معادن كمعادن الذهب والفضه خيارهم في الجاهلیه خيارهم في الاسلام اذا فقهوا. میگه انسان ها چون معدن های طلا و نقره هستند. انسان درست نشده که مشروب بخوره. دکتر آزمندیان که استادم اینجا اشاره کردن به تکنولوژی فکر، ایشون بحث تکنولوژی فکر رو مطرح میکنن، شخصیت بزرگواریه. ایشون میگفتن ارتباط اگر بتونی با هر نفر برقرار بکنید و اون رو جذب خودت بکنید، فکر خیر رو در اون زنده بکنید، هر نفر یک پروژه است. ولی پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند الناس معادن، انسان ها هر نفرش یک معدنه، نه اینکه یک انسان یک پروژه است. الناس معادن، باید معدن ها رو همطور که کشف میکنیم انسان ها رو کشف بکنیم. هر انسانی هر ثانیه‌اش یک پروژه است. و پیامبر صلی الله علیه وسلم می‌فرمایند توسعه روابط اجتماعی توسعه اقتصادی به همراه دارد. استاد من آقای سیاری حرف زیبایی رو مطرح کردن، ایرانی بودن، همکیش بودن، انسان بودن. علامه اقبال لاهوری می‌فرمایند چین و عرب همارا، هندوستان همارا، مسلمی هم وطن ہے، سارا جهان همارا. چین و عرب مال منه، هندوستان مال منه، مسلمان هر کجا که باشه هموطن من، سارا جهان همارا، کل جهان مال منه، همه انسان ها مال منن. با هر کدومشون که ارتباط برقرار بکنید صدها پروژه تولید می‌شود. چرا خودتون رو دست کم گرفتید توی این منطقه؟ چی کم دارید؟ کسانی که سالهای گذشته توی این مناطق از عرب و عجم زندگی می‌کردن الان سران اون مملکت‌ها هستن، همجوار شما. کافیه که با آبا و اجدادتون و بچه‌هاشون و نوادگانشون ارتباط برقرار بکنید. طرف میترسه که اگر به طرف روز که یک مدرسه 50 میلیونی درست بکن دیگه پول زکاتش نمیفرسته که چیزی گیرش بیاد. بابا دنیای پوله، رو بزنید، اونها مال خودتون هستن. کسی که به خاطر خدا رو میزنه روش خار نمیشه و لذت میبرید. من تشکر میکنم از همه شما. اینجا نوشته معلم، اینجا نوشته خیر. معلم خیر میسازه و وقتی خیر رو ساخت، خیر هر خیری صدها معلم میسازه. و تشکر واقعی یک شاگرد از یک معلم این که اون شاگرد تبدیل به معلم دوم بشود، وگرنه تشکر نیست. اگر فرزندانمون رو بار بیاریم که ما معلمشون باشیم اونها معلم دیگران نباشن، اون تشکر واقعی نیست. تشکر واقعی این که شاگردان زحمات معلم را با معلمی دیگر شدن ارج بنهند. و خیلی رو چطور تشکر بکنیم؟ این که درس بخونن بچه ها و زحمت بکشن و گزارش سنوی برای خیر بفرستن. آخر سال تحصیلی باید مدیر مدرسه هنر ارتباطات و روانشناس باشه، گزارش قبولی شاگردان مدرسه اون خیر آقای کیه اینجا بفرسته برای خودش و بفرسته برای فرزندانش اگر خودش در حیات نیست، که در مدرسه تو در سال تحصیلی مثلا 84 85 100 نفر با معدل 18 به بالا قبول شدن. تبریک به تو. اگر که به جای یک مدرسه 10 مدرسه درست نکرد، هر چی می‌خوای بگید، من دیگه سخنرانی نمی‌کنم. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. موفق و مؤید و سربلند باشید برای سلامتی خودتون و همه حضار محترم و فرزندان و
نسل آینده اجماع یک صلوات محمدی غرا خواهد برد.